بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان، ما در درس گذشته، در برنامه گذشته، یک موضوع بسیار مهم را خدمت شما عرض کردیم که تحت عنوان تنبیهات الهی بود که خداوند متعال همیشه بنده هایش را در قرآن کریم متوجه می سازد. انسان مخلوق ضعیفی هست، انسان مخلوق عاجز هست، انسان مخلوق است که به خالقش نیاز دارد و بدون مدد و همکاری خداوند انسان نمی تواند که زندگی بکند. خداوند متعال است که انسان متوجه می سازد که ای بنده من، تو باید به من برگردی. خداوند متعال است که بنده هایش را متوجه می سازد و برایشان می گوید که خداوند متعال برای شما اقرب من حبل الورید، از شارک های شما برای شما نزدیکتر هست. به این معنی است که ای بنده ها به همون خدایتان نزدیک باشین، خدایی که به شما نزدیک است، و حاجت هایتان از خداوند متعال بخواهید. به این معنی است که خداوند متوجه می سازد ما را که ما باید ایمان داشته باشیم که خداوند در جهان هست و او خالق جهان هست و ما نیاز داریم که به مو خالق ایمان بیاوریم. دوستان، در قرآن کریم مطالب مختلف در آیات و سوره های مختلف ذکر می شود. هدف از ذکر این مسائل یا موضوعات همش یک هدف است که خداوند متعال بنده هایش را به خود متوجه می سازد که ای انسان ها به الله متعال برگردین، ففروا الی الله، به خداوند متعال به سوی خداوند فرار کنین. ففروا الی الله یعنی به سوی خداوند شما بروین، حرکت بکنین، فرار بکنین به سوی خداوند. حتی در اینجا یک از لطایف زبان عربی هست که قرآن کریم خداوند متعال به زبان عربی نازل فرموده است و زیباترین زبان ها زبان عربی هست. وسیعترین زبان عربی هست که الفاظ مختلف، معانی مختلف و یک معنا دهها لفظ داشته می باشند و یک مثلا مخلوق دهها نام دارند در زبان عربی. این تقریبا اگر کم متوجه شده باشیم، هر لفظ یا هر جمله قرآنی کریم معنای خاص دارد. مثلا ببینید در زبان عربی میگوید که فر منه فر الیه، خداوند متعال فرمود که ففروا الی الله، به سوی خداوند فرار کنید، به سوی خداوند. نگفت که ففروا من الله، ففروا فر منه فر الیه، این هر دوش خیلی فرق دارد. مثلا وقتی میگوید ففروا الی الله، شما به سوی خداوند فرار کنید، یعنی به سوی خداوند متعال نزدیک شوید. فر منه به این معنی است که از او فرار کرد، از او دور شد. فر الیه یعنی به او نزدیک شد. فر منه از او دور شد. مثلا در حدیث میاد که فروا من الجذام کفرارک من الاسد. کفرارک من الاسد یعنی از بیماری جذام آن قسم فرار کنین مثل که از یک شیر شما فرار میکنین. وقتی که یک انسان از چیزی بترسد از او فرار میکند، مثلا یک حیوان درنده است، شیر هست، گرگ هست و دیگر حیوانات است. وقتی که انسان با این نوع درنده ها روبرو می شود از او فرار می کند، از ترس از او. چرا؟ به خاطر از اینکه نشود که این انسان بدرد، این حیوان انسان بدرد، این چیز از او فرار می کند. لذا در زبان عربی می گوید که فر منه، از او فرار کرد، یعنی از او دور شد. اما فر الیه به این معنی است که به او نزدیک شد. لذا خداوند متعال می گوید که ففروا الی الله، و خداوند خود را نزدیک بسازید. لذا هدف ما دوستایی است که یعنی زبان عربی خیلی یک زبان وسیع هست
خیلی یک زبان شیرینی هست، خیلی یک زبان یعنی الفاظ، جملات، بلاغت، فصاحت عمیقی دارد. خداوند متعال هم در قرآن کریم به زبان عربی فرستاده است که هر جمله و کلمه قرآنی معانی خاصی دارد. مثلا وقتی که خداوند متعال در رابطه به زمین میفرماید که الم نجعل الارض مهادا، زمین برای شما چیست؟ یعنی او را برای شما مهدن یا گهواره یا آرامگاه قرار داده. امی موضوع برنامه امروزی ماست که تناسب دمای زمین. در رابطه ما بحثای طولانی کردیم که مهدن و مهادان خداوند متعال در قرآن کریم ذکر کرد. مقصد و معانی این آیت چی هست یا این کلمه چی هست؟ مقاصد خیلی یا معانی خیلی زیادی دارد. یعنی یک معنیش خموس که معنی عامش زمین برای شما آرامگاه هست یا گهواره هست. یعنی زمین جایی است که شما آرام زندگی میکنین، آرام حرکت میکنین، آرام می نشینین، آرام می خوابین، آرام زندگی میکنین. این چیز یعنی این معنی مهد است. ولی یک چیز دیگری هم در اینجا خداوند متعال ما را به او متوجه می سازد که یکی از همین نعمتهای خداوند است که تناسب دمای زمین هست. تناسب دمای زمین هست. ما در برنامه‌های گذشته به این موضوعات هم پرداختیم. اگر شما متوجه شده باشین که خداوند متعال در این جهان رابطه کائنات فضایی را با هم بسته نموده است. هر یکی از این اجرام سماوی با یک دیگر بستگی دارد. مثلا یکی از سیاره هایی که ما بالای زندگی میکنیم زمین هست. زمین جای زندگی ما انسان ها و دیگر مخلوقات است. ولی این زمین با کدام دیگر مثلا ستاره ها یا سیاره ها ارتباط دارد؟ یکی از همین ستاره ها چیست؟ خورشید هست، آفتاب هست. خداوند متعال رابطه زمین را با آفتاب چی کرده است؟ بسته نموده است. این آفتاب است که توسط وجود آن ما در روی زمین زندگی آرام داریم. یکی از آرامش زندگی ما در روی زمین وجود آفتاب هست. همین آفتاب است که برای ما نور می دهد، جهان روشن می سازد. توسط نور آفتاب ما جهان می بینیم، حتی آسمان می بینیم. آسمان با این بزرگیش، با این پهناوریش، ما او را در نتیجه نور آفتاب می بینیم. روز شد، جهان روشن شد، ما این آسمان آبی را به چشم سر می بینیم. چهاربر خود می بینیم، کوه ها را می بینیم، دریاها را می بینیم، جنگل ها را می بینیم. در نتیجه چی؟ نور آفتاب. پس این آفتاب است که برای ما جهان روشن ساخت، زمین روشن ساخت. تا در روشنی این آفتاب و روشنی جهان ما کار بکنیم، کسب بکنیم، حرکت بکنیم، برای خود نفقه به دست بیاریم. یک فایده شد، آفتاب شد، رابطه آفتاب با زمین شد. مثلا دیگر رابطه آفتاب با زمین است که این آفتاب برای ما حرارت می دهد، یعنی گرمی می دهد. ولی این دمای آفتاب که است یک دمای متناسبی هست. مثلا حرارت دو بعد دارد. یکی بعدش سوزنده هست. اگر حرارت انسان به همی حرارت نزدیک شد، انسان می سوزاند یا هر جسم می سوزاند. و اگر از دور شد، انسان احساس سردی می کند. شما ببینید در یک جایی که آتش افروخته شده باشد، آتش یک کسی در یک جایی مثلا در می دهد. این در دادن آتش به خاطر چند چیز است؟ یا به خاطر پخت و پز است، یا به خاطر اینکه انسان خود گرم کنه در موسم سرما، و یا مثلا به خاطر روشنی هست. مثلا در قدیم زمان وقتی مردم در شب یک جای می نشستن، آتش در می دادن تا از روشنی آفتاب از روشنی آتش استفاده بکنن، چهاربر خود روشن بسازن. این چیز یعنی این فایده
دمای خورشید هست. علما میگویند دوستان عزیز که این حرارتی که آفتاب به زمین میفرستد این خیلی حرارت خطرناکی هست. یعنی در این حرارتی که آفتاب به زمین میفرستد اشعه ماورا بنفسجی هست. یعنی این اشعه بنفسجی که است خیلی خطرناک است. خداوند متعال در بین زمین و در بین این آفتاب غلاف را ایجاد کرده است که اون غلاف حیثیت فیلتر دارد. این اشعه آفتاب وقتی که به سوی زمین فرستاده می شود، این غلاف که حیثیت فیلتر دارد این اشعه را فیلتر می کند، به اندازه متناسب او را به زمین مفرستد. یعنی اشعه مفید به زمین مفرستد و اشعه مضره را چی می کند؟ اجازه ورود به زمین نمی دهد. لذا حتی اگر شما دیده باشین یا شنیده باشین، علما می گویند که در نتیجه صنعت انسان ها همون غلاف ها گاهگاه چی می شود؟ گاهگاه مثلا از او همین اشعه به سوی زمین می رسد که این سبب بیماری خیلی خطرناک می شود، خصوصا بیماری های سرطانی یا جلدی. پس خداوند است که این تناسب دمای چی زمین را آفریده هست که انسان ها از این حرارت اذیت نشوند، سبب ضررشان نشود. پس خداوند متعال در امین آیه متبارکه چی فرمود که الم نجعل الارض مهادا، یعنی کیست که به زمین حرارت مناسب عنایت کرده است که اگر زمین متوقف شود دمای آن به 350 درجه بالای صفر در روز و 270 درجه زیر صفر در شب میرسد. سبحان الله. اگر زمین از حرکت متوقف شود یعنی ایستاد باشد و این حرارت آفتاب یا خورشید به زمین برسد، در اینجا علما میگویند که دمای آن به 350 درجه بالای صفر در روز و 270 درجه زیر صفر در شب میرسد. سبحان الله. که دیگر قابل زندگی نیست. مثلا دمای که 350 باشد، امروز کشورهایی است که در اونجا درجه دمای حرارت به 55 میرسد، در اونجا سبب حریق می شود، خیلی چیزها می سوزد، در اونجا آتش سوزی های صورت می گیرد. پس چی شود که او به 60 برسد، به 70 برسد، به 80 90 100 350 به این معنی است که دیگر قابل زندگی نیست. هیچ زندگانی در روی زمین زندگی کرده نمیتواند. همچنان در شب میگه به 270 زیر صفر میرسد. 270 زیر صفر. در اینجا دو حالت عکسی هست یا ضدی هست. مثلا سردی گرمی. در کشورهای سردسیر شما اگر دیده باشین، مثلا میگوید درجه حرارت خصوصا در فصل زمستان 40 درجه تحت صفر زیر صفر میرسد. 40 درجه یا 50 درجه یا 30 درجه تحت صفر که او تقریبا بسیار مردم در اونجا با مشکلات روبرو هستند، خصوصا در مناطق سایبری که در اونجا درجه حرارت زیر صفر هست، 30 40 50 درجه میرسد. یعنی حالت انجماد هست. از شدت سردی هر چیز منجمد می شود. بالعکس اگر در اونجا درجه حرارت بالا برسد، مثلا 50 55 بالای صفر، در اونجا از شدت حرارت و گرمی مردم چی میشوند؟ در اونجا آتش سوزی های صورت میگیرد، هر چیز می سوزد، حریق می شود. پس خداوند متعال است که دمای زمین ده متعادل آفریده است. دمای زمین چیست؟ متعادل هست، یعنی که نه انسان ها اذیت شوند و نه انسان ها از شدت چی؟ از شدت حرارت اونها آسیبی ببینند. پس چی کسی است که حرارت آن را متناسب با زندگی و جسم ما قرار داده است؟ کیست که زمان روز و شب آن را متناسب با نیاز خواب و بیداری ما قرار داده است؟ همین معنای آیه کریم است که الم نجعل الارض مهادا.
آیا ما زمین را برای شما گهواره قرار ندادیم، مهد قرار ندادیم، آرامگاه قرار ندادیم تا شما زندگی آرامی داشته باشین بالای زمین و در زمین؟ بدون شک خداوند متعال است که این تعادل در تمام مخلوقاتش حفظ نموده است تا ما انسان ها زندگی خوبی داشته باشیم، زندگی آرامی داشته باشیم، زندگی بدون استرس، زندگی بدون از اینکه احساس اذیت بکنیم یا احساس ضرر بکنیم. این خالق جهان هست که این تناسب در تمام مخلوقاتش آفریده است تا انسان ها از این تعادل زندگی آرامی را برای خود چی بکنن؟ اختیار بکنن، یعنی در زندگی آرام قرار بگیرن. اگر این تعادل نمی بود، یعنی تناسب دمای زمین نمی بود، انسان ها زندگیشان ناممکن بود در روی زمین، ناممکن بود. پس خداوند متعال است که در پهلوی از که جهان در حالت حرکت هست، جهان متحرک هست و در پهلوی این حرکت خداوند متعال دیگر چیزها را هم برای انسان ها به شکل متناسب آفریده است، به شکل متناسب آفریده است تا انسان ها زندگی آرام داشته باشند، زندگی که در او نه استرس باشد، نه اذیت باشد، نه ضرر باشد، خوب زندگی آرام خود را به پیش برند. لذا خداوند متعال فرمود که الم نجعل الارض مهادا، آیا زمین را برای شما مهاد قرار ندادیم؟ به این معنی است که تمام اسباب و وسایلی که شما از او استفاده میکنین همش دو تعادل مراعات شده است، همش متناسب زندگی شما هست. شما میتونید که زندگی متناسبی داشته باشین در چی؟ در روی زمین با وصف همین نعمت هایی که خداوند متعال بالای شما ارزانی فرموده است و این نعمت های بزرگ خداوندی است. وقتی که این نعمت ها رو یاد میکنی به ایمان است که خالق یا منعم این نعمت ها رو ما باید بشناسیم، به او ایمان بیاریم و به طاعت و بندگی از او بپردازیم. این بود موضوع امروز دوستا که موضوع تناسب دمای زمین بود که خداوند متعال او را برای ما بیان نمود که ای انسان ها شما باید به خداوند متعال برگردین و خداوند را بشناسین و به طاعت و بندگی از او بپردازین. این موضوعات انشاءالله در برنامه آینده خدمت شما بیان میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.